اینکه فقط با طرفدار صلح بودن و جنگ را محکوم کردن می شود از کشتار و خونریزی انسانها بر علیه همدیگر جلوگیری کرد، جز یک خیال و توهم احمقانه هیچ چیز دیگری نمیتواند باشد. انسانیت در امید رسیدن و کسب قدرت به هر سلاحی متوسل می شود، جز سلاحی که به طور یقین بداند که خودش را نیز نابود می کند. به عبارت دیگر، انسان از اون سلاحی استفاده نمی کند که بداند استفاده از آن سلاح بر علیه دیگری خودش را نیز به نابودی خواهد کشاند. به عبارت دیگر، با پند و اندرز گرفته شده از تاریخ انسانی تبلیغ عشق، محبت و دوستی و دعوت به پذیرش و قبول داشتن همدیگر نمیتوان از جنایات جنگ و کشتار انسانی جلوگیری کرد، زیرا که قدرت انسانی فقط در ترس حرکت می کند و آن ترس از دست دادن و ترس از به دست نیاوردن است. آنچه که باید در همه روابط انسانی، چه فردی و چه اجتماعی، درک شده و به مورد اعمال در بیاید این است که باید به خوبی فهمیده شود که نابودی من همانا نابودی توست و آن جنگ شروع شده بر علیه من نه تنها امید در نیستی من را دارد، بلکه باید همزمان ضمانت محو تو را نیز در بر داشته باشد. و این فهم تنها آتش بستی است که انسانیت میتواند بشناسد و همزمان در حفظ و نگهداری آن بکوشد. اینکه این گونه جنگ‌های همیشگی درون و بیرون را در ترس‌ها موقتاً خمار و نعشه بگرداند. اینکه به گونه‌ای مرهمگونه حداقل در این فهم این شرایط رو موجب شود که ما به یک آتش بسی نسبتاً پایدار برسیم، نه اینکه به صلح، چرا که صلحی اساساً بنیاناً و ماهیتاً نمیتواند وجود داشته باشد و این پایان جنگ ها و صلح دائمی را هرگز ضمانت نخواهد کرد، چرا که جنگ ستارگان در ذهنیت انسانیت همواره چشمک میزند و خودش را در آینده‌ای نه چندان دور نوید میدهد.